به نام خدا. با سلام. بنده رضایی هستم، دکترای مهندسی مکانیک جامدات. با ادامه آموزش مقدمات نرم افزار سالیدورکس در خدمتتون هستم. جلسه 4 هستیم. من برای این جلسه یک قطعه در نظر گرفتم که با هم طراحی بکنیم، ولی قبلش به ذهنم رسید که یک ادعایی رو من جلسه سوم مطرح کردم. بعدم نمیاد اگر اون ادعا رو اینجا بیام ببینم میشه پیاده کرد یا نه. اونم تو پارت 2 بود که من گفتم من این قطعه رو میتونم فقط تو 2 مرحله مدل سازی رو انجام بدم، بدون اینکه چندین مرحله باشه. اجازه بدید من پارت 2 رو باز کنم. اول بهتون بگم که چند مرحله بود. بله، ببینید که 2 تا باز اکسترود دارم، 2 تا فیلت دارم و 2 تا کات اکسترود، یعنی 6 مرحله. خب من میخوام توی 2 مرحله انجام بدم. برای این کار من اول یک یکی از مراحل رو اینجا حذف میکنم و با دکمه دلیت همین کاتسکیپ رو برمیدارم، این که کاتسکیپ رو برمیدارم، این دوتا فیلت رو برمیدارم و همچنین فیلت دومی. خب تو باز اکسترود یک من اسکچ رو میرم وارد ادیت میشم و اینجا از نورمال تو استفاده میکنم. ما 2 تا فیلت اینجا اجرا کردیم بعد از مراحل باز اکسترود، اونم یه 5 میلیمتر داخل بود، یه 25 میلیمتر بیرون. خب من میخوام اینجا به شما بگم که میتونم این 2 تا فیلت رو تو محیط اسکچ هم انجام بدم. ما همونجور که برای احجام فیلت داریم، برای خطوط هم این فیلت و چمفر رو داریم. اسکچ فیلت میتونه به ما فیلت داخل رسم اسکچ هم بده. خب من مقدار 5 رو وارد میکنم و این نقطه رو فیلت 5 بهش میدم و همچنین مقدار 25 و این نقطه رو فیلت 25 بهش میدم و تایید میکنم. و بعد یه مرحله هم گفتم، مرحله سوراخ‌کاری انتهایی بود که گفتم یه فاصله 8 داشتیم و به طول 35 یه شیار با عرض 8 و طول 35، دو سرش هم 2 تا نیم دایره که میدونستیم یکی از مراکز مبدأ مختصات بود. خب پس من اینو همینجا میتونم رسم کنم یه بار دیگه 35. اینجا دیگه میدونم از لاین میتونم یه استفاده بکنم، اونم این که با اشاره کردن به لاین کناری میتونه بهم موازات اون لاین رو بده، مقدار 35. و با استفاده از ابزار از لاین خارج میشم، با کلید اسکیپ انتخاب میکنم و با ابزار آفست انتیتی مقدار 4 رو وارد میکنم که وقتی دو طرفش میکنم فاصله دو خط بیرونی میشه 8. این رو تایید میکنم و با 2 تا خب یه تانجنت آرک ما داشتیم، الان من میخوام از سنتر پوینت آرک استفاده کنم که این رو هم ببینیم. سنتر پوینت آرک این است که اول مرکز رو و بعد 2 نقطه از محیط رو. تنها بشین است که گاهی در تشخیص جهت باید این مقداری باهاش کلنجار برید. خب این رو هم به همین صورت انجام میدم و از این دستور هم خارج میشم و خط میانی رو برمیدارم. حالا اگر این رو من تایید کنم به صورت خود به خودی باید اسکچ رو بسازه. پس این اسکچ 4 که اینجا داشتم رو فکر کردم شاید بخواد نیاز باشه، نیازی نیست، برمیدارم اسکچ 4 رو پاک میکنم. یه بار دیگه هم من از نمای ایزومتریک به قضیه نگاه بکنم. یه اسکچ 3 هم اینجا دارم، اینم بذارید همین الان پاک بکنم که ادعای تقلبی پیش نیاد و بریم سراغ اسکچ 2. اینجا ادیت اسکچ میزنیم. خب برای اسکچ 2 من یه سری یه در واقع حربه های جدیدی باید به کار ببرم. من اولا میدونم که یه سوراخی اینجا بود به قطر 20 یا شعاع 10. این رو دایره رو به سادگی اضافه میکنم، شعاع رو 10 وارد میکنم و میمونه یه فیلتی که اینجا اتفاق افتاد. برای
این فیلت من باید یک خط رسم بکنم که اینجا از این خط استفاده میکنم. چرا من دارم دایره میکشم؟ دستور لاین و این خط رو اینجا اضافه میکنم و بعد یه فیلت به شعاع 20 اینجا دارم. ابتدا از دستور فیلت کمک میگیرم ببینم آیا این لطف رو به من میکنه یا نه. اگر نه که برم سراغ یه ایده دیگری. خب به نظر میرسه که جواب نمیگیرم. خب از فیلت خارج میشم، میام میگم مرکز دایره ای که قراره به این دوتا خط، یعنی به این دایره و به این خط مماس بشه، به چه صورت پیدا میشه؟ به این صورت که باید 20 میلیمتر از این فاصله داشته باشد. درست شد. بعد یه خط به موازات 20 اینجا میکشم و 20 میلیمتر هم از این دایره. این دایره خودش قطرش 22 نیمه. اگر من یک دایره به قطر 42 نیم از همون مرکز رد بکنم 42 نیم. نقطه تلاقی این دو به من یک دایره میده که اگر از این مرکز تلاقی این دو من یه دایره رسم بکنم به شعاع 20 میشه که هر دوی این دو خطوط رو قطع میکنم. خب یه مقدار تمیزکاری باید بکنیم. از دستور دایره خارج میشم، این خطای اضافی رو پاک میکنم و بعدش بریم سراغ کمانی که باید تریم بخوره. از دستور تریم استفاده میکنم، اینجا این کمان رو تریم میکنم. همچنین کمان دایره اقلیم که باید یه سطح بسته به من بده، اینجا هم اینو تریم میکنم و نهایتا اینجا هم این رو تریم میکنم. من الان این سطح بسته دارم که یه سطح سوراخ داخلی هم داخلش. خب این رو اگه من تایید کنم عملا شکل نهایی همونی هست که پارت قبلی بود. من الان اینو ذخیره میکنم در پارت 2 خط تیر 2. درست شد. و این رو اگر من پارت 2 رو هم باز کنم در کنار هم ببینیم که در واقع هیچ فرقی با هم ندارن. یکی با 6 مرحله طراحی شده، یکی با 2 مرحله. ببینید از لحاظ شکل و همه چیز با هم مشابه هستند. خب این از ادعای من که خدا را شکر سربلند و آبرومند ازش بیرون اومدم. و حالا بریم سراغ درس امروز. درس امروز راجع به جلسه 4 راجع به یک قطعه‌ای هست که حالا من بخوام توضیح بدم راجبش. یه شکل کلی تخم مرغی شکلی داره که در واقع از دو طرف گسترش یافته و یه سوراخ باز داخلی از راستای چپ و راستی و یک یعنی در صفحه رایت پلینه و یک سوراخ هم از صفحه فرونت پلین داره و اینکه یه حلقه هم بالاش وصل شده و دیگه چند تا فیلت خورده. خب این رو باید از کجا شروع کنیم؟ از یه شکل تخم مرغی. توضیح این شکل هم به این صورت هست که مبدأ مختصات رو داریم، یه شعاع 8، یه کمان با شعاع 8 داریم، به فاصله 16 میلیمتر بالاتر مرکز دیگری داریم، یه کمان به شعاع 4 و بعد دو کمان دو طرف به شعاع 18. این دوتا کمان رو به هم وصل کردن به گونه‌ای که در نقاط تلاقی در واقع مماس باشن، نه برخورد شکست داشته باشن، باید به صورت مماس باشن. خب من بارد جدید رو اینجا تعریف میکنم و وارد اسکچ میشم. خب اینجا اول میریم وارد صفحه فرونت میشیم. اجازه بدید اینو من ماکسیمایز کنم. صفحه فرونت انتخاب میکنم، به سرعت اسکچ رو همینجا انتخاب میکنم و شروع میکنم به رسم کمان ها. این بار من میخوام از سنتر پوینت آرک استفاده بکنم و خب یه عیبی عرض کردم خدمتتون که این داره، اینه که تو تشخیص این که من کدوم بخش از دایره رو میخوام یه مقداری لنگ میزنه و آدم رو آزار میده. من سعی کردم کمانم رو بیشتر از 180 درجه در نظر بگیرم و بعد اینجا این علامت رادیوس اینجا شعاع رو انتخاب میکنم و بعد اینجا من میتونم شعاع رو 8 وارد کنم و این اصلاح رو انجام بدم. خب خیلی کوچیک شد، ما یه مقداری بزرگنمایی انجام میدیم
و با سنتر لاین من 16 میلیمتر بالا میرم، 16، و بعد از دستور خارج میشم و دوباره از سنتر پوینت آرک استفاده میکنم برای کمان اشعاع 4. خب حالا اجازه بدید مرکزیابی بکنیم برای اون کمان ها. بازم من نمیدونم آیا فیلت همچین کاری برای من میکنه یا نه، ولی نه، حتی قریب به یقین میزنم که فیلت همچین کاری نمیکنه برای کمان ها و من باید برم سراغ مرکزیابی. برای مرکزیابی چیکار بکنیم؟ عرض کردم خدمتتون که یه شعاع 8 دارم، یه شعاع 18 دارم و 4، از این طرف 8 دارم و 18. برای اینکه مرکز کمانهای 18 رو پیدا بکنم، من باید به این مرکز 8 دایره‌ای به اختلاف این دوتا، یعنی 18 منهای 8 10، دایره‌ای به شعاع 10 از این مرکز و دایره‌ای به شعاع 14 یعنی اختلاف 18 و 4 از این مرکز رد بکنم. این دو دایره همدیگر رو در دو نقطه ختم می‌کنن که یکیش میشه مرکز این کمان، اون یکیش میشه مرکز این کمان. امتحان می‌کنیم و میریم جلو و این رو به شما نشون میدیم. خب من یه مقداری نه اجازه بدید زوم نکنم. بریم سراغ ابزار دایره. گفتم کمان 14 از اینجا میزنیم و کمان 10 رو از اینجا میزنیم. درست شد؟ درست انتخاب کردم. اگه خارج بشم این شد 14، اونم شد 10. حالا با همون سنتر پوینت آرک من حالا دیگه زوم میکنم چون واقعا دید بهتر داشتن اینجا خیلی اهمیت پیدا میکنه. خب از این نقطه تلاقی یک خط، یک کمان وصل میکنم. اینجا با خود نرم افزار بهم کمک میکنه که نقطه مماس شدن کمان ها رو پیدا کنم. خب باز دوباره داستان داریم، داستان رو حل میکنیم. برمیگردم اینجا، باز دوباره ببینید علامت زرد رنگی که اضافه میشه اینجا کنار ماوس، اینجا اونجایی هست که اگر کلیک کنم میشه دقیقاً نقطه مماس بر کمان قبلی. خب این رو اینجا انتخاب میکنم و از اون سمت هم باز این کار اینجا تکرار میکنیم. این هم خب دایره های در واقع کمکی رو من باید پاک بکنم و بعد برم وارد دستور تریم بشم. این بخش های اضافی رو هم با دستور تریم پاک میکنم و حالا یه تخم مرغ دارم. حالا این تخم مرغ رو میخوام اکسترود بکنم. از دستور تریم میایم بیرون، وارد فیچرز میشیم، اکسترود باز، و اینجا من میام مید پلین استفاده میکنم، مقدار رو 10 میلیمتر در نظر میگیرم و میخوام درافت انجام بدم. درافت اینه، درافت وقتی انتخابش میکنیم و درجهش رو تغییر میدیم. ببینید حالا من درجه رو ببرم بالا، ببینید چه اتفاقی میفته. هرچه درجه میره بالاتر اون حجم دهی هرچه رو به بیرون میره کوچیکتر میشه و برعکس اگه درافت اوتوارد رو انتخاب بکنم هرچه به سمت بیرون میره بزرگتر میشه. الان من مقدار رو کم میکنم، میبینید که چه اتفاقی افتاده. خب من درافت 6 رو میخوام به صورت اینوارد نه اوتوارد، 6 درجه کوچک کننده در واقع. خب این رو من اجرا میکنم و شکلم رو به این صورت تکمیل میکنم. این وارد یعنی همگرا کوچک میشه و اوتوارد میشه واگرا و بزرگ میشه. خب حالا میرم رو صفحه رایت خودم مطابق، حالا ببینید من اینجا این مرحله رو اجرا کردم. بریم این مرحله چی میگه؟ میگه از مبدأ 24 میل بیا بالا، یه دایره به قطر 9 رسم کن. چشم. بریم بالا. خب رایت انتخاب کردم، وارد اسکچ میشم، باید نورمال 2 بکنم، زوم تو اریا رو استفاده میکنم. گاهی زوم تو اریا رو من مجبورم به این شیوه استفاده بکنم که کوچکتر بکنه. خب مبدأ مختصات رو با سنتر لاین انتخاب میکنم. عدد یادم رفت، 24 میلیمتر میام بالا و دایره‌ای به قطر 9 یا بهتره بگیم شعاع 4.5 چون ما شعاع میشناسیم، 4.5. این رو رسم میکنیم و با دوباره من اجازه بدید برم توی نمای ایزومتریک
از این دایره خارج بشم، میریم تو فیچر اکسترود باز میکنیم. باز دوباره وارد مید پلین میشم. مید پلین در واقع مقداری که اینجا میدم رو تقسیم بر دوش رو میذاره سمت اون سمت صفحه، نصفش رو میداده این سمت صفحه. مقدار رو 4 میلیمتر قرار میدم. باز دوباره درافتش میکنم 6 درجه اینوارد همگرا. خب اینم 4 درجه و 4 میلیمتر و 6 درجه. اوکی. خب حالا باید دوباره رو صفحه رایت که نورمال تو میکنم و باز اسکچ میسازم. اسکچ این بار رو همون صفحه رایت تعریف میکنم. یه دایره اجازه بدید من اینجا چیزی که یادم هست. خب عرض کنم خدمتتون که از خب این مرکز این دایره یه دایره دیگری میسازیم به قطر 5 9 میلیمتر میایم پایین. یه نیم دایره یه کمان اینجا داریم از این مرکز تا پایین 20 میلیمتر و 2 تا خط به فاصله 7 میلیمتر داریم. 2 تا فیلت 1 میلیمتری هم این انتها اعمال میکنیم. 9 20 7 5 فکر کنم یادم بمونه. خب بریم اول دایره رو بکشیم. باز گفتم اشاره بکنید خودش راهنما رو میذاره در اختیارتون. خب 2 نیم. هیچ وقت گول این شماره هایی که وقتی مثلا اینجا رد میکنید میاد رو به فرض رو 3 و نیم نخورید. گاهی 3 و نیم واقعا 3 و نیم نیست. ببینید 3 و نیم زدم نشون داد 3 و نیم. مقدار رو ببینید 3 ممیز 5 0 0 799 0 2. خب این اشتباه رو من اگر انجام بدم چه اشکالی پیش میاد؟ تو ساخت چه اشکالی پیش نمیاد. این مقدار اصلا به میکرومتر میرسه. ولی وقتی که میخواین مدل بکنید یه وقتایی اینا اجازه نمیده اون مماس ها اون سطح بسته ها اونها رو شکل بدید. یعنی میبینید ارور میده و نمیدونید ارور از کجا میاد. چرا این دو تا خط رو هم نمیفته؟ چرا یه خطی که به چشم من عمودی میاد ولی نرم افزار میگه این عمودی نیست؟ همه این خطاها از اینجایی میاد که شما به این اعتماد بکنید و وقتی میگه 3 و نیم بگید آره دیگه نیازی به اصلاح نداره. همیشه عدد رو خودتون وارد کنید. خب از اینجا 9 میلیمتر میایم پایین 9. خب از این دستور خارج میشم. لاین رو انتخاب میکنم. گفتیم این 7 پس من میام یه 3 و نیم میگیرم 20 تا میام پایین اینجا 7 میگیرم میرم بالا و نهایتا بستش میکنم. خب از دستور لاین خارج میشیم. یک کمان اینجا نیاز داریم. باز ما ماندیم و گل ظروفا. خب این دو تا خط اضافه رو اینجا برمیدارم و دستور فیلت مقدار فیلت رو 1 وارد میکنم. این دو تا گوشه رو انتخاب میکنم و فیلت هم اوکی میکنم. تایید. و حالا بریم این رو باید تو فیچر از اکسترود کات استفاده بکنیم. کات اکسترود رو انتخاب میکنیم و اینجا به جای بلایند از ترو آل استفاده میکنم. ببینید من میتونم ترو آل بوت استفاده بکنم. خب این یه راهه. وقتی که اینو زدم یه لحظه اگر دقت میکردید متوجه میشدید اومد دایرکشن 2 رو انتخاب کرد، فعال کرد و برای اون هم ترو آل رو قرار داد. یعنی اینکه من اگر دایرکشن 2 رو بردارم یک سمت من کار نمیکنه، فقط اون سمت اجرا میشه و این هم تبدیل به ترو آل میشه. ولی وقتی ترو آل بوت میکنم دو طرف فعال میشه. این میشه ترو آل و نمیشه ترو آل. درست شد؟ این قضیه ترو آل بوت اینه و این رو از حجم کل قطعه برمیدارم. خب خیلی نزدیک شدیم به خروجی نهایی کارمون. حالا بریم توی صفحه فرانت پلین. صفحه فرانت پلین من یه اسکچ دیگه دارم. اینجا باز نورمال تو به فاصله 6 میلیمتری مبدأ دایره‌ای به قطر 3 باز از سنتر لاین استفاده میکنم. این رو میذارم 6. عرض کردم خدمتتون میتونم لاین استفاده کنم ولی به شرطی که بعداً حذفش کنم. ولی سنتر لاین این خوبی رو داره که میشه حذفش نکرد. میشه تا ابد این رو اینجا نگه داشت. اتفاقاً بعدها از این میشه استفاده کرد. به فرض من اگر این 6 رو اینجا نگه دارم و دایره‌مو رسم بکنم و بعد
معلوم بشه که به جای 6 باید 8 می بوده، با تغییر دادن این عدد دایره خودش میره بالا. مثلا الان اینجا شعاع رو بذاریم، گفتیم قطر 3 یعنی شعاع 1.5، میتونم 3 تقسیم بر 2 هم بذارم. خب اینم شد شعاع ما که مقدارش هست 1.5. حالا ببینید بذارید قبل از اینکه من این رو ازش خارج بشم حرفی که زدم رو براتون چک بکنم. چون 6 میلیمتر درسته، میکنمش 8، دایره میره بالا، میکنمش 4. یا مهندس میاد میگه آقا خیلی پایین دادی، خیلی بالا دادی، ببرش بالا بیارش پایین. این خط راهنمایی که اینجا ایجاد کردیم چیکار میکنه؟ میاد مبدأ مختصات رو به مرکز دایره وصل میکنه. دیگه این طول خط رو هر چقدر تغییر بدی دایره رو برات بالا پایین میکنه. این هم یه خاصیتی که اینجا میشه ازش استفاده کرد. و این رو هم باید بریم از کل قطعه کم بکنیم و بازم سرتاسری درو بود کمه دیگه، نه یا حافظه خوبه. اوکی این هم کم کردیم و دیگه میمونه فیلت های پایانی. یه فیلت اینجا دارم که گفته تمام این قد و این دوتا دایره اینجا رو شعاع 1 فیلت بدم. چشم، گزینه فیلت رو، ابزار فیلت رو انتخاب میکنم. این مقدار رو همین الان میدارم 1 و با انتخاب این خط، خب امتدادش رو هم خودش انتخاب کرد برام، دستش درد نکنه. اونورم به همین سبک و این دو طرف رو هم به این صورت تایید میکنیم و بعد اجازه بدید یه مقداری من این رو با ابزار روتیت ویو بچرخونم که پایه این حلقه بالایی رو ببینم و بعد یه مقدار هم زوم کنم انشالله که میبینمش. خودم درست تشخیص نمیدم ولی خب برای این چی؟ برای این گفته فیلت نیم بزن. بهتون گفتم این فیلت زدن ها هرچند که طراحی رو پیچیده و سخت میکنه یا تو ترسیم نهایی نقشه خیلی خطهای اضافه‌ای به ما میده، ولی در واقع تو ساخت هست که این فیلت ها به عنوان یه آیتم مهمی در مقاومت قطعه هست. من الان فهمید من چی میخوام. مقدارش رو نیم میدم و اوکی میکنم. بله بکنم نه بله، خوشش رو ببینم بله نه بله. خب فیلت رو من ادیت انجام میدم، ادیت فیچر، و اونجایی که خط ها رو انتخاب کرده بودم یه حالا فکر کنم بله. آره حالا دیگه روتیت ویو اگر بکنم دور تا دور قطعه میتونم ببینم که قطعم کجا رفت. خب این دیگه عملا فیلت رو دور تا دور این حلقه اعمال کرده. این رو میبریم تو این نما و کار ما عملا تمام شده محسوب میشه. خب سلکتش میکنم، میبرمش تو ایزومتریک و ذخیره میکنم، فقط واسه اینکه دوست دارم تو شکل آیکون این علامت قطعه‌ای که رد کردم به همون زیبایی باشه که دوست دارم. حالا اینجا من اگر این رو ذخیره کنم و ببندم شکل آیکونم رو اینجا دارم. خب دیگه درس امروزم تموم شد. خدایا رو نگهدارتون.